دل خودتی، هر کاری میخوای میتونی باش انجام بدی، ولی هیچ وقت صاحب دل من نمیتونی بشی. من این ازدواج رو هیچ وقت قبول نمیکنم. تا این حد ازم بدت میاد؟ مگه چی داری که ازت خوشم بیاد؟ غذاتو بخور. تو چرا نمیفهمی؟ نمیخوام غذا بخورم. بدون من میتونی بگذرونی گیتی، ولی بدون غذا برات سخت میشه.